الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران عزیز، بارك الله فيكم. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه هشتم از شناخت خوارج و کشف شبهات اونها است و ما تا به حال در شناخت خوارج قدیم هستیم. ما در حلقه گذشته برادران و خواهران عزیز به شما نامهای خوارج را و فرقه های معروف خوارج را بیان کردیم و به شما گفتیم که ما باید این فرقه ها را کم کم معلومات برای شما بدهیم، یک معلومات مختصری داشته باشیم از همه فرقه های خوارج قدیم، تا که خوارج جدید و روش خوارج قدیم و خوارج جدید را با هم قیاس بکنیم و بیاموزیم که امروزه خوارج های جدید با خوارج های قدیم چی نزدیکی، چی تشابه و چه عقایدی مانند به هم دیگر دارند. اولین فرقه خوارج این فرقه محکمه هست. خوارج ها را بالعموم خوارج گفته می شد، لیکن بعد از خوارج گفتن باز فرقه ها خیلی به شما درس گذشته بیان کردیم به وجود آمده بود. اولین خوارج هایی که در زمان حضرت علی به حضرت علی خروج کرده بودند نام آنها محکمه گفته می شد و تمام فرقه های خوارجی که بعد از این محکمه آمده است همه اش از این محکمه به وجود آمده است، از این خوارج، زیرا که این اولین فرقه خوارج محکمه بود که از حضرت علی جدا شدند، حضرت علی را ترک کردند. اینها با حروری هم گفته میشد، به حرورا رفتند و بعد از این از حرورا به نهروان رفتند و سردار این فرقه عبدالله گفتن یک انسان که عبدالله ابن عبدالله گفتن یک انسان بود که حالا ما به شما آهسته بیان میکنیم. بارک الله فیکم. این خوارج ها برای چی محکمه گفته می شود؟ زیرا که آنها دعوا می کردند که این الحکم الا لله، حکم نیست بجز حکم الله. و حضرت علی و معاویه رضی الله عنه و هر کسی که همراه حضرت علی و معاویه هست، طرفدار یا هم فکر حضرت علی و معاویه هست، این محکمه ها به خاطر حکم نکردن گویا، یعنی به خاطر حکم تکفیر میکرد، یعنی در اساس حکم الله میگفتند که علی و معاویه حکم به حکم الله نکرد، به جای حکم الله حکم انسان را گذاشت، برای همین اینها کافرند، همه حکم از آن الله هست و اینها مسئله حکم الله خیلی همین خیلی سخت میگرفتند. خیلی که ملطی میگوید که فاما الفرقه الاولى من الخوارج، و اما فرقه اولین از خوارج ها فهي المحكمة الذين كانوا يخرجون بسيوفهم فيما يلحقون من الناس. اینها محکمه بودند که خارج می شدند به سیفهایشان، به انمون شمشیرهایشان. فلا يزالون يقتلون حتى يقتلوا. اینها خروج می کردند، جنگ می کردند به مسلمان ها تا کشته شدنشون. وكان الواحد منهم اذا خرج للتحكيم لا يرجع او يقتل. این خوارج ها همچنین قاعده داشت که اگر خروج کند به جنگ کردن یا کشته می شود یا هرگز به عقب نمی گردد.
به عقب گشتن گویا در نزد اینها یک کفر دیگر بود. فکان الناس منهم على وجل و فتنه، مردم از دست این خوارج ها به فتنه آمده بودند. نظر بکنید به کتاب التنبیه و الرد صفحه 51 سخن امام الملتی را در اینجا میبینید. سبحان الله. پس اولین رئیسی که همین ها داشتند، اولین رئیسی که این اولین فرقه خوارج ها محاکمه داشت، این کی بود؟ عبدالله ابن وهب بن الراسبی بود که اولین جنگی که خوارج ها به حضرت علی میکنند، همین عبدالله ابن وهب الراسبی قائد معرکه بود. بزرگترین معرکه، یعنی سردار خوارج ها بود و جنگ را اداره میکرد از جانب خوارج در نهروان. و همه این خوارج ها در جمله رئیسشان عبدالله ابن وهب در نهروان کشته شد. قصه به شما معلوم است، ما خیلی گفتیم. خوارج ها از حضرت علی جدا شدند، زیاده از 3.5 کیلومتر از کوفه بیرون بر آمدند، در حرورا جمع شدند، اینها را حروری گفته می شود. بعد از این از حرورا رفتند به نهروان و در نهروان خیلی هم فساد بزرگ کردند. یکی از فرزندان صحابه را، عبدالله را به قتل رساندند. عبدالله ابن خباب یکی از صحابگان رضی الله عنه را به قتل رساندند. و زن این عبدالله که پسر صحابه بود، عبدالله ابن خباب را به قتل رساندند، صاحب رسول الله صلی الله علیه و سلم. و زن عبدالله که حامله بود، حامله در شکمش کودک بود، شکمش نمیخیل درانیدند، کورد کتی بریدند، شمشیر کتی شکمش کفاندند و کودک درون شکمی زن بوده را گرفتند و کودک را هم کشتند، جنین را هم کشتند. والعیاذ بالله. وقتی که این فتنه و این خبر به حضرت علی رضی الله عنه رسید که همون فرقه که به شما خروج کرده بود در همون منطقه نهروان دارد صحابگان را، فرزندان صحابه را میکشد، زنهایشان را میکشد، حتی کودکی درون مادرش بوده را میکشد. حضرت علی رضی الله عنه لشکری را آماده کردند و برای نابود کردن ضرر خوارج به نهروان رفتند. و البته که در نهروان با بدترین، سختترین و بدترین حالت خوارج ها را تار و مار کردند، نیست و نابودشون کرد. سبحان الله. آیا میدانید که چرا خوارج ها در نهروان، سبحان الله، عبدالله ابن خباب را به بدترین حالت کشتند، ذبح کردند، از گردنشون بریدند. پسر خباب ابن، یعنی میدونید خباب کیست؟ در قصهشون در صحیح بخاری آمده است که مشرکین خیلی اذیتشون میتند، به جنگ بدر شرکت کرده. پسرشون یکی از موحدین. زن عبدالله را هم زنده به زنده شکمش را درانیده، از درون شکمش کودکش را برآورده، کودک عبدالله را هم کشته. سبحان الله. سبب چی؟ به سبب چی این خیل کردن خوارج؟ به سبب اینکه عبدالله ابن خباب، سبحان الله رضی الله عنه، به خوارج ها یک حدیث را گفت. حدیثی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در باب نشستن در وقت فتنه، به فتنه اشتراک نکردن، فتنه وقتی که ظاهر می شود آهسته نشستن، پیامبر نصیحت کرده. القاعد خیر من القائم گفت. در زمان فتنه من تشرف تستشرفه، هر کسی که همون فتنه به قد شد همراه شده می رود. فتنه را بدیدید بنشینید. نشسته ها در فتنه بهتر هستند از خسته ها. به فتنه اشتراک نکنید. این حالتی که شما دارید این فتنه هست. گفتن نصیحت کردند. عبدالله ابن خباب خوارج ها به نصیحت کردند. خوارج ها گرفتند و ذبح کردند. عبدالله را از گردنش خیلی که حیوان میبرید بریدند در پهلوی یک نهر.
و بقروا بطن امرأته، شکم زنش کوفتند و درانیده انا همون جنین گرفتند و کودک درون شکمانگیر هم کشت. سبحان الله. انا اینها اولین ها هستند. نظر کنید این قصه رو در مقالات الاسلامیین مجله 1 صفحه 22 ذکر شده است که مسعر بن فدکی به قتل میرسند. میگه پس حالا کنون ما یک نقطه مهمی رو باید در همین اولین فرقه خوارج بررسی کنیم. برای چی ما در اینجا یک نقطه رو میخواهیم بررسی بکنیم؟ زیرا که امروز جهمی های زمانه ما از حزبی ها یا حکومت های طاغوتی و علماء سو، علماء الطاغوت، علماهای خائن فروخته شده یا روافیز یا بگم صوفی های قبوری و یا مدخلی ها، جهمی های زمانه، عازری ها، این همه فرقه هایی که من به شما گفتم در مسئله حکم بغیر ما انزل الله اهل سنت و الجماعت رو خوارج میگن. بله، جهمی های زمانه اهل سنت رو خوارج میگن. آیا امروزه اهل سنتی که ما هستیم عقیده ما موافق همون خوارج ها هست؟ آیا عقیده ما موافق همون عقیده خوارجی که در زمان حضرت علی خروج کردند و همیشه این الحکم الا لله می گفتند؟ بله، این آیت است، آیت قرائت میکردند، کلمت الحق، کلمه حق می گفتند، ولیکن از عقبش یراد به الباطل، یرید به الباطل، اراده باطل داشت. شعار حق بود لیکن باطل را میخواستند. آیا امروزه عقیده اهل سنت همه به مانند انا همون خوارجایی که به حضرت علی خروج کردن هست؟ اگر نیست، پس چرا امروز عازری ها، مدخلی ها، حزبی ها، قبوری ها همه یک شده اند و به صدای بلند میگویند که هر کسی که حاکمانی که به حکم غیر الله حکم میکند انا همین ها را طاغوت باید تکفیر کند، خوارج است. حالا من در مسئله حکم عقیده اهل سنت را و عقیده جهمی ها را و خوارج ها را بیان میکنم و این ضرور است که در این نقطه در مسئله حکم الله، توحید الحکم، یا که در مسئله شرک الحکم، شما عقیده اهل سنت را، عقیده جهمی ها را و عقیده خوارج های قدیم و جدود را فهمید. زیرا در همین نقطه عقیده خوارج الجدود هم امروز به مانند عقیده خوارج القدیم است. یکی از تشابه مانندی که خوارج جدید دارد به خوارج قدیم یا مثل خوارج قدیم است در این مسئله حکم، در مسئله حکم است. اکنون باز میگردیم به مسئله از چی عبارت است؟ در زمان سلف صالح دو توحید بود، دو نمود توحید بود، توحید المعرفه والاثبات و توحید الطلب والقصد. توحید المعرفه والاثبات یعنی توحید شناختن الله و اثبات کردن الله، یگانه شناختن الله و اثبات کردن الله، این یکم نمود توحید. و توحید دوم توحید دعا و طلب و قصد و عبادت کردن الله سبحانه و تعالی که یگانه باید الله عبادت. اما وقتی که جهمی ها برآمدند و در باب اسما و صفات همه جا را به فتنه گرفتار کردند و کفر و شرک را به وجود آوردند، معطله ها از جانب، مجسمه ها از جانب، سلف صالح از درون همین توحید قسم اولش که معرفت و الاثبات ربوبیت در اینجا است، از درون همین ربوبیت، از درون توحید ربوبیت توحید اسماء و صفات را بیرون کردند و توحید چند نمود شد؟ سه نمود: توحید ربوبیه، الوهیه و اسماء و صفات که الله سبحانه و تعالی در یک آیت هر سهش جمع میکنه. میگه رب السماوات والارض، رب السماوات والارض و بینهما فاعبده واصطبر هل تعلم له سمیه. رب السماوات والارض و بینهما توحید ربوبیه، رب آسمان ها و زمین و هر چیزی که در بینش است، خالق است، رازق است، مدبر است، توحید ربوبیه. فاعبده واصطبر،
عبادتش کن یکتا و تنها من الله. توحید الوهیت است. هل تعلم له سمیه؟ آیا به همین الله مانند و برابر وجود دارد؟ هرگز وجود ندارد. این توحید اسماء و صفات. ولی در درون توحید ربوبیه با توحیدهای گوناگون است. توحید مثلا در درون توحید الوهیت، توحید التوکل توحید الوهیت است. توحید الصبر، توحید الخوف والخشیه، این توحید در درون الوهیت مثلا. اما در درون توحید ربوبیت مثلا توحید الحکم، حکم کردن به حکم الله، این از توحید ربوبیت است. یعنی انا همین به حکم الله یگانه تنها و یکتا به حکم الله حکم کردن، حکم الله را تطبیق کردن، تنها صاحب حلال و حرام الله هست گفتن و هیچ دیگر قانون نبرآوردن، حلال و حرام نکردن، بلکه به قانون الله، به شریعت الله اطاعت و تسلیم شدن. انا همین است توحید حکم، یعنی یکتا و یگانه الله را عبادت میکنید با ایمان آوردن به حکم او، به شریعت او، به حلال و حرام او، به جزاهای او که برای جنایتکاران جزا داده و به همون سیاستی که الله تعلیم داده و این حکومت را در اساس فرموده الله سبحانه و تعالی اداره میکنه. انا همین توحید است، هم توحید ربوبیت، هم توحید الوهیت، هم توحید اسماء و صفات و هم توحید متابعت. توحید حکم به 5 نمودی یا بگیم به 4 نمودی توحید داخل میشه. توحید حکم اصلش از ربوبیت است. الله حاکم است، این از ربوبیت الله است. بجز الله حکم کننده نیست. الله بهترین حکم کننده است. الیس الله باحکم الحاکمین؟ آیا الله بهترین حکم کننده ها نیست؟ بله، الله بهترین حکم کننده است. الله حاکم حاکمان و حکم کردن الله عبادت است. پس این چی شد؟ از توحید الوهیت است. الله حاکم است، حکم است، حکیم است، توحید ربوبیت. و حکم کردن به حکم الله، مراجعت به محکمه الله، این بهترین عبادت است، توحید الوهیت است. هم حکیم حاکم صفات و نامهای الله هست و از توحید متابعت همین است که یگانه در حکم کردن به نشانده وحی و آورده رسول الله صلی الله علیه و آله حکم کردن. این منهج اهل سنت و الجماعت است. الله سبحانه و تعالی چگونه که ما را از شرک در عبادت منع کرده، اینچنین ما را از شرک در حکم کردن منع کرده است. چگونه پرستی شرک است، عبادت غیر الله است، اینچنین حکم کردن به حکم غیر الله شرک است، عبادت غیر الله است، اطاعت غیر الله است. برای من الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه ولا یشرک بعبادت ربه احدا. در عبادت الله کسی را شریک قرار ندید، یگانه الله عبادت کنید. و در دیگر میگه ولا یشرک بحکمه احدا. در حکم الله کسی را شریک قرار ندید. حکم دیگر حکم الله نآورید. که در عبادت کردن الله باید موحد باشید، در حکم کردن به حکم الله باید موحد باشید. توحید حکم که در قبر پرستی انسان مشرک، در حکم کردن به غیر الله مشرک. فرق نیست بین این دو مشرک، فرق نیست. یک نفر رفته قبر سجده میکنه، یک نفر دیگر رفته العیاذ بالله به حکم غیر الله حکم میکنه. هر دوش مشرک است. الله المستعان. بله، فرق نشد بین هر دو. هیچ فرقی نیست. هر کسی که فرق میگذارد بین شرک قبر و بین مشرک شدن قبر پرستی و بین مشرکی که به حکم غیر الله حکم میکنه، ضال و مضل است. فرق حاکمایی که امروز به حکم غیر الله حکم میکنن، اینا از یک چند معنا کافرند و مشرکند. این عقیده اهل سنت است. عقیده خوارج کجا است؟
صدای من خوب میرود برادر عزیز؟ بله بله خوب است. بارک الله فیک. عقیده خوارج را انکون نظر بگیر. حالا من عقیده اهل سنت را یک نقطه را به شما بیان میکنم. اهل سنت و الجماعه میگویند در تفسیر سوره مائده آتی 44 و من لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون. هر کسی که حکم نکند به حکم الله نازل کرده، یعنی هر کسی که حکم الله را ترک کند کافر است. شما دو مسئله را فرق گذارید. حکم کردن به حکم غیر الله کفر اکبر است، شرک اکبر است. به جای الله یک حکم الله جا عوض کرده شود، یک حکم الله ترک کرده به جای یک حکم الله دیگر حکم آورده شود، یک حکم الله تبدیل داده شود، شرک اکبر است. مسئله تبدیل دادن حکم الله شرک اکبر است. مسئله حکم کردن به حکم غیر الله در یک مسئله حکم این شرک اکبر است. اما در یک مسئله ترک حکم الله، اگر انسان یک حاکمی که مسلمان است، موحد است، حکومتش به قرآن و سنت حکم می شود، یک حکم الله تغییر دهد، کافر است. گوید که این حکم ما عوض میکنیم، کافر است. یک حکم الله عوض کرد که کافر است، حکم الله رد کند هم ما به این راضی نیست گفتم کافر است. ما به در کار نیست گفتم کافر است. به یک حکم غیر الله حکم کند کافر است. اما اگر همین حاکم مسلمانی که حکومتش در اساس قرآن و سنت است یک حکم الله ترک کند، یعنی به خاطر شهوت یا به خاطر رشوه یا به خاطر خویش و کرامت و فرزندها یک حکم الله ترک کند، کافر نمی شود. در همین تفسیر سوره مائده آیت 44 انا همین یک نازک وجود دارد. انمیق نازکی است. همون روایتی که عبدالله ابن عباس رضی الله عنه گفتند از به سند ضعیف می آید ولیکن قسم از علما صحیح هم گفتند و باکی هم ندارد. از جانب صحت اگر گیریم به معنای درست که از جریج ان طاووس از پدرش علی ابن عباس روایت است که وقتی که و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون، هر کسی که حکم نکند به حکم الله نازل کرده کافران هستند. همین آیت گفته شد، ابن عباس گفتند که کفرون دون الکفر، این کفر دون الکفر است، یعنی کفر اصغر است. در همین جا سخن ابن عباس رضی الله عنه در کدام موضوع است؟ نسبت یک حاکم مسلمانی که 100% به حکم الله حکم میکند اما به خاطر شهوت یا شهرت یا به خاطر فرزندش زنش یک حکم ترک میکند، اما میداند که همین عملش کفر است، گناه است، حرام است. مثلا یک حاکم مسلمان فرزندش دزدی کرد یا یگان جنایت کرد، فرزندش رو به خاطر شهوت دنیا دستش رو نمی برد، یعنی جزا میده. این عملش کفر است اما کفر اکبر نیست. یک بار که شد، قضیه معین که شد، همین عمل را چی گفت؟ کفر است گفت، حرام است گفت، اما به خاطر یا رشوه یا به خاطر مال و فرزند دنیاش همین ترک کرد، کفر را انجام داد. اما در یک مسئله، در یک قضیه که حکم الله عوض نکرد، جاش به دیگر حکم نماند، رد نکرد اما ترک کرد، یک باره همون حاکم کافر گفته نمیشه، کفرون دون الکفر گفته میشه. در مسئله حکم یک حاکمی که یک حکم ترک کرد او به نصیحت میکنه، او را تکفیر نمیکنه، خروج نمیکنه. اما خوارج ها در همین نقطه میگویند که نه، اگر چی یک حکم الله را ترک کند هم، حرام گفته ترک کند هم، کفر گفته ترک کند هم، گناه گفته ترک کند هم، به خاطر رشوه باشد یا مال دنیا، این حاکم کافر است و خروج کردن به این چیز میگن فرض است. و هر کسی که همین حاکم کافر نگفت او هم کافر می شود. فرق اهل سنت
و خوارج رو فهمیدید در کجاست؟ در همین مسئله، در مسئله حکم. یک مسئله. دومین مسئله فرق بین خوارج و اهل سنت و الجماعت همین است که اهل سنت و الجماعت اعتقاد دارند که در بعض مسائل انسان ها رفته من باب مصلحه و مفسده حکم میکنند، به مانند صلح و به مانند بعض از مسائل، چه که الله در قرآن گفته است و این خفتم شقاق بینهما فابعثوا حکما من اهله و حکما من اهلها این یرید اصلاح یوفق الله بینهم. اگر از ویران شدن زندگی یک خانواده زن شوهر ترسیدید، یک حاکمه رو از طرف زن، یک حاکمه رو از طرف مرد به همون خانواده زن و شوهر برید، اینها حالت دیده حکم کنند برای صلح زن و شوهر و زندگی کردن. یا آیتی که برای صید شکار ارنب یا دیگر نمود شکارها در وقت احرام کرده می شود جنایتش، که الله سبحانه و تعالی زوی عدلی بگذاشته است. یعنی این چیز وجود دارد در عقیده قرآن، خودش آشکار گفته که حالتهای هست که در مسائل صلح از دو جانب دو نفر آمده صلح کردنشون ممکن است. خیلی که در زمان حضرت علی و معاویه هم از جانب عبدالله بن عمرو بن العاص، از جانب ابو موسی الاشعری آمدن و صلح کردن، اتفاق کردن. خوارج ها ان همین عمل رو ترک قرآن، ترک حکم قرآن، رد حکم قرآن و حکم را به حکم غیر الله حکم کردن به حکم انسان گفته تکفیر میکنند و اینم از سبب غلوش است در مسئله حکم. این دومین فرقی که بین خوارج ها و بین اهل سنت وجود دارد. سومین فرق در مسئله حکم بین اهل سنت و بین خوارج ها. اهل سنت و الجماعه به گناه کبیره تکفیر نمی کنند، به گناه کبیره تکفیر کردن را غلو می دانند. گناه کبیره به مانند شراب نوشیدن، قمار باختن، زنا کردن، مسخره و گمان بد و غیبت و دزدی، این همه تهمت و غیره گمانی بد است. بگویم اینا چی است؟ گناه کبیره است. کسی که گناه کبیره میکند در نزد اهل سنت حکمش چی است؟ این مسلمان فاسق است، به شرطی که همون گناهش رو حلال نگوید، به شرطی که همون گناه را حرام گفته کرده باشد. اعتقاد کند که مثلا ریبا حرام است، قمار حرام است، اما میکند. این انسان اگر حرام گفته کرده باشد مسلمان فاسق است. اگر توبه نکرده بمیرد مستحق عذاب و در زیر مشیت الله است. الله به کسی خواهد میبخشد، به کسی رو خواهد عذاب میدهد و بعد از عذاب عاقبت اینها جنت است. بعد از عذاب و قیناب و البته درجهشون هم در جنت به سبب این گناه ها پایانتر و غیره. اما کسی که همین گناه ها رو، زنا رو، شراب خوردن رو و یا قماربازی رو، ریبا رو حلال بگوید کافر است. حلال گفته کند کافر است. حلال گوینده کافر است. حرام گفته کند کافر نیست، فاسق، خیلی مسلمانی فاسق ضعیف الایمان است. این مؤمن نیست، ضعیف الایمان است. اما در نزد خوارج ها هر کسی که گناه کبیره میکند کافر است. دزدی کننده، غیبت کننده، قمار بازنده، ریبا کننده، حرام گفته کند هم کافر است در نزد خوارج. برای همین در مسئله حکمی مسئله چی فرق دارد یا چی علاقمند است مسئله گناه کبیره؟ حاکمانی که 100% به حکم الله حکم میکنند، تطبیق شریعت الله را میکنند، حکومتشون اسلامی است، به منهج قرآن و سنت است، بعض گناه کبیره میکنند، بعضی از فاسقی را میکنند. حاکمان فاسق در نزد خوارج این حاکم ها چی هستند؟ کافر هستند و خوارج ها به این نمود حاکم خروج میکنند و این نمود حاکم را خروج کردن به این نمود حاکم را فرض میدانند و هر کسی که طرفداری از این حاکم کرد او را هم تکفیر میکنند. اما در نزد اهل سنت و الجماعت این حاکمی که گناه کبیره دارد فاسق است، مسلمان است، به حاکمی مسلمان فاسق خروج کردن درست نیست.
خیلی که رسول الله گفتند الا ان تروا کفرا بواحا عندكم من الله فی برهان. تا زمانی که یک حاکم مسلمان را از او یگان کفر را ندیدید و کفرش کفری بواح نبود و دلیل نداشتید، به یک حاکم مسلمان خروج نکنید. این سومین فرقی اهل سنت و الجماعت با خوارج است در مسئله حکم. من با تکرار میکنم، یک حکم کردن به حکم غیر بگویم یک حکم الله را ترک کردن را اهل سنت کفر دون الکفر میگن و تکفیر نمیکنند و خروج نمیکنند. خوارج ها این را چی میگن؟ کفر اکبر میگن و خروج کردن را واجب میگن و طرفدارای این حاکم را اطاعت کنندش را هم کافر میگن. در مسئله گناه کبیره گفتیم اگر حاکمی که مسلمان است گناه کبیره کرد او را تکفیر میکنند، در حالتی که اهل سنت و جماعت گناه به گناه کبیره یگان حاکم را یگان مسلمان را تکفیر نمیکنند. بارک الله فیکم. این دو مسئله یا دو نقطه بود و نقطه سوم را هم گفتیم که سه نقطه در انا همینجا بیان میکنم. این بود مسئله مهمترین در مسئله حکم. سومین نقطه گفتیم قرآن اجازه میتید که در مسائل صلح و غیره، خود قرآن در مسائل صلح بین زن شوهر، در مسائل جنگ و دما از دو نفر بیان قضاوت صلح کنند، اما خوارج ها اینا کافر میگن، اینا کافر شدن میگن. یعنی خوارج ها در مسئله حکم به حکم الله غلو کرده است. فهمیدید؟ اما همین خوارج های غلو کرده دعوا میکنند آیت قرآن را، شعارشان آیت قرآن است. میگن که این الحکم الا لله، حکم نیست مگرم از آن الله سبحانه و تعالی است. همه حکم از الله است، حکم غیر الله کفر است و شرک است. البته این سخن خوارج ها از آیت قرآن گرفته شده است، سخنشان خوب است، آیت قرآن است، حق است، اما خوارج ها سخن حق را میگفتند و از عقب سخن حق فتنه را ایجاد میکردند. کلمت الحق یرید به الباطل، یرید به الباطل، کلمه حق از این کلمه اراده باطل داشتند. پس عقیده اهل سنت و الجماعت از زمان سلف تا امروز در مسئله توحید حکم و عقیده خوارج از زمان سلف تا امروز در مسئله حکم فرق میکند. عقیده اهل سنت و الجماعت این است که یک حاکم مسلمان اگر یک مراتب حکم الله ترک کند کافر گفته و خروج کرده نمی شود. عقیده اهل سنت و الجماعت این است که اگر یک حاکم مسلمان گناهی کبیره کند او را کافر گفته خروج کرده نمی شود. عقیده اهل سنت و الجماعت این است که اگر در مسئله جنگ یا در مسئله زن و شوهر اصلاح کردن اگر مسلمان ها از دو طرف بیاند و صلح کنند و یگان توافق کنند، این حکم کردن به حکم غیر الله نیست، این کفر نیست. و عقیده اهل سنت و الجماعت در مسئله تکفیر یک طاغوت تسلسل در تکفیر نیست. این چهارم فرق بین اهل سنت و بین خوارج است. مثلا خوارج ها یک حاکم مسلمان را اول تکفیر میکنند بدون مکفره. حاکم مسلمان کفر اکبر نکرد، شرک اکبر نکرد، به گناهی کبیره یا حتی بدون گناه در مسئله درست و صحیح خوارج ها از سبب گمراهیشان حاکم مسلمان را تکفیر میکنند. بعد از این او را تکفیر نکرده را هم تکفیر میکنند و او را تکفیر نکرده را هم تکفیر میکنند. تسلسل در تکفیر میکنند که این خوارج جدود است. چیزی که مکفره نیست تسلسل در تکفیر دارد. این چهار نقطه مهمترین فرق بین اهل سنت و الجماعه و خوارج ها در مسئله حکم بغیر ما انزل الله است. اکنون این دو مذهب را فهمیدید، مذهب اهل سنت را و مذهب خوارج ها را، محکمه ها را فهمیدید که خوارج ها دعوای این الحکم الا لله دارند. لیکن چرا خوارج میگیم؟ اهل سنت و خوارج چهار نقطه فرق را فهمیدید. امیدوارم که فهمیدید. نویسید و بگیرید. خوب اینا در یادتون داره. اکنون جهمی ها مذهب سوم در مسئله حکم بغیر ما انزل الله یا در مسئله توحید الحکم، جهمی ها چی عقیده دارند در مسئله توحید حکم؟ در نزد جهمی ها حکم کردن
به حکم الله، این از توحید نیست. این یک مسئله فروعات است. فهمیدید؟ خوب دقت بدید. خوارج‌ها غلو کردند در 4 نقطه حکم بغیر ما انزل الله. جهمی ها باشند بالکل همه جا را رسوا کردند. برای همین وقتی که از علما پرسیدند که خطری خوارج ها بد است یا جهمی ها، مرجعه و جهمیه گفتند اگرچه خوارج ها در درون مسلمان ها خون مسلمان ها را ریزانیدند، پول مال مسلمان ها را حلال کردند و کشیدند و گرفتند، ولی ضرر جهمی ها به اسلام و مسلمین از ضرر خوارج به مراتب زیادتر است. خوارج ها حکم الله انکار نکردند، بلکه به بالایش کمی غلو کردند و گمراه شدند و مارق شدند، خروج کردند به مسلمان ها را تکفیر کردند. اما جهمی ها بالکل حکم الله بیکار کردند. چگونه؟ گفتند که حکم کردن به حکم الله این چیزی از مسائل توحید نیست. یعنی اگر یک حاکم بیاید حکم الله انکار کند یا ترک کند، یا که گفتند یا انکار نکند، حکم الله اقرار کند و 100% به حکم غیر الله حکم کند، همین مسلمان است. از این جهت جهمی های زمانه، این کفار مشرکین زمانه ما، قبوری ها، جهمی های زمانه، حاکمانی که طاغوت هستند، یعنی به حکم غیر الله 100% به قانون خودشون ساخته الکاگولیکا حکم میکنند. انا همین حاکمان طاغوت در نزد اهل سنت رو ولی الامر میگویند جهمی ها. فرق برای چی؟ در نزد اهل سنت این حاکم طاغوت است، برای آنکه حکم به حکم غیر الله کرد، برای آنکه قانون ساخت، برای آنکه به دین الله جنگ میکند، برای آنکه این کار کرد شریعت الله، برای آنکه افضل دانست حکم غیر الله. یک چند مناطق کفر. اما در نزد جهمی ها، مدخلی ها، آزری ها، حزبی ها، قبوری ها، خوبسا، اخذهم الله، این حاکم مسلمان است ولی الامر است. برای چی؟ برای آنکه حکم کردن به حکم الله در نزد اینها از توحید نیست. حکم کردن به حکم الله از توحید نیست. حکم کردن به حکم غیر الله از شرک نیست. برای همین اینها حاکم طاغوت را مسلمان میگن و مسلمان ها و موحدینی که حاکم طاغوت کافر را تکفیر میکنند و به او کفر میورزند خوارج میگن. و خوارج های حقیقی را جهمی ها اصلا نمیشناسند. اکنون فهمیدید چگونه ای که خوارج ها جهمی های حقیقی را نمیشناسند؟ خوارج ها جهمی گفته اهل سنت را میگویند. این چنین جهمی های خوبسا خوارج حقیقی را نمیشناسند. خوارج گفته اهل سنت را میگویند. اهل سنت بیچاره هم ضربه میخورد از جانب خوارج. خوارج ها اهل سنت جهمی میگوید و مشرک میگوید و قبوری میگوید و تکفیر میکند. از جانب دیگر جهمی ها اهل سنت را متشدد و خوارج میگوید و تکفیر میکند. چلی که حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه را ببینید، خوارج ها از یک طرف میبرآمد به حضرت علی خروج کرده، حضرت علی را تکفیر میکرد، و از جانب دیگر کسانی بودند که حضرت علی را در تکفیر شیعه هایی که به حضرت علی غلو کرد امروز قبول ندارد. تکفیر حضرت علی کرده. این عقیده رو خوارجی میگه. ببینید مسئله خیلی نازک است و الله به هر کسی توفیق داده باشد او میفهمد. و ما دعا میکنیم و از الله طلب میکنیم که این مسئله ها رو برای شما آسان بکند. انا همون خوارج هایی که در زمان حضرت علی برآمدند، نامشون اولین نامشون محکمه بود یا حروری بود. برای چی اینها محکمه؟ برای اینکه اینها میخواستند که به حکم الله حکم کنند. حکم الله را میخواستند، حکم غیر الله را انکار میکردند، اما غلو کردند. چیزی که الله شرک نگفته در مسئله حکم، خوارج ها از پیش خودشون شرک گفت. نازکی ها 4 نازکی را گفتم، بله خیلی مهم است. اما در نزد جهمی ها ببینید مطلقاً حکم کردن به حکم غیر الله، تبدیل دادن شریعت
به جای قرآن دیگر کتاب کانستیتوسیون آورده مانی، این کفر دون الکفر است. میگه شرک اکبر گناه کبیره گفتند جهمی ها. خوارج ها گناه کبیره را شرک اکبر گفتند. اینش جهمی است، اینش خوارج است. خوارج ها اهل سنت جهمی گفتند، اهل جهمی ها اهل سنت رو خوارج گفتند. پس اناکنون فهمیدید که امروز این جهمی های زمانه وقتی که ما را خوارج میگوید به خاطر اینکه ما حاکمانی طاغوتی را که حکم الله را عوض کردند، شریعت الله تبدیل کردند، به جای قانون الله قانون خودشان ساخته را بالکل آوردند، حرام الله حلال کردند، حلالش حرام کردند، به دین الله می جنگند. این طاغوت ها با وقتی که کفر میوردیم به این طاغوت ها برات خود اعلام میکنیم و تکفیرشان میکنیم، این جهمی های خوب است ما رو خوارج میکنه. و اما اگر یک حاکم مسلمانی که به حکم الله و رسول حکم میکند یک حکم ترک کرد، در یک قضیه معین یک حکم تطبیق نکرد یا گناهی کبیره کرد، ما او را تکفیر نکرده باز در زیر اطاعت این حاکم مسلمان می ایستیم و این کارش گناه کبیره و کفر دون الکفر میگیم. خوارج ها ما را تکفیر میکند و میگه که شما جهمیت، شما طاغوت پرست. انا همین است که ما بیزاری خود را از خوارج های محکمه غلو کرده در حکم الله اعلام میکنیم و براءت خود را از این جهمی های خوارج خبیث زمانه، طاغوت پرست های زمانه براءت خود اعلام. این بود اولین یک موضوع مهم در بین خوارج شناسی. اما اکنون یک نکته دیگر باقی ماند در مسئله حکم کردن، یا بگیم در قضیه حکم الله. ما حالا در قضیه حکم الله عقیده جهمی ها را فهمیدیم که چرا اهل سنت رو خوارج میگه، عقیده خوارج ها را فهمیدیم که چرا اهل سنت رو جهمی میگه و براءت اهل سنت رو دیدید که از هر دو این بیرون است. عقیده قرآن و سنت فهم سلفین امت ما در همین عقیده است. اکنون غلو کرده ها را انیق دقیق فهمیدید در حکم الله چگونه غلو کرد. اکنون نقطه همین است که در مسئله حکم الله خوارج قدیم و خوارج جدید امروزه آیا به همدیگر تشابه مانندی دارند؟ بله. همون اصول خوارج های قدیم امروز در زیاد از خوارج های جدید دیده می شود. البته در مسئله حکم کرده، در مسئله گناه کبیره هم البته این خوارج قدیم و جدید به همدیگر مانندی دارند، اما امروز صحبت ما مسئله گناه کبیره نیست. من گناه کبیره را به مانند برای تکفیر حاکم و خروج کردن به حاکم آوردم. امروز ما در مسئله حکم و خروج کردن به حاکم و مسلمان کشی خوارج های قدیم و جدید صحبت میکنیم. آیا مانندی دارند خوارج های جدید امروزه، خوارج های عصر ما، زمانه ما به خوارج های قدیم؟ امروزه خوارج ها مانندی زیچ دارند، مانندی علاقه و مانندی خیلی سخت به خوارج های قدیم در مسئله حکم. امروزه خوارج ها همه اش در یک حکم الله ترک کردن آدم تکفیر میکنه. یک حکم الله ترک کرده حاکم تکفیر میکند، یا یک حکم الله ترک کرده به یک حکم الله حکم نکرده، حالا که تغییر نداد، تبدیل نداد، عوض نکرد، این واجب نگفت بلکه نه خطا گفت، کفر گفتین، ترک کرد. با وجود همه این امروزه خوارج ها در این یک مسئله تکفیر میکنند. چگونه که عبدالله ابن وهب و یا خوارج هایی که 4-5 هزار بودن در زمان حضرت علی در یک مسئله تکفیر میکنند. یک، امروزه خوارج ها هم در مسئله حاکم قرار دادن انسان ها، مسلمین و موحدین، در مسئله صلح، در بسیار مسائلی که صلح هست بین انسان ها این آن، امروزه خوارج ها جدید هم انا همین مسئله را کفر میدانند. ما در بسیار مسئله های صلح در بین برادرها مشاهده کردیم که خوارج ها یک باره صلح کننده ها را تکفیر میکنند. یعنی اگر یک برادر بیاید و دو جماعت را بگد که به همدیگر صلح کنید،
این کارتون خوب نیست، یک اتفاق کنید، زیرا که این توحیدتون یک توحید است، عقیدتون یک عقیده است. فقط اختلافی که شما دارید بیاید همین صلح کنید. بیاید خوارج‌های جدود به مانند خوارج‌های قدیم تکفیر میکنید. این دومین مانندی 100% خوارج جدید به خوارج قدیم است. و مانندی دیگری خوارج جدید به خوارج قدیم در مسئله حکم همین است که اینها شعار میبردارند، خوارج های جدید، که این الحکم الا لله، نیست حکم بجز حکم الله، شریعت فقط از قرآن و سنت گرفته میشد، هر کسی به حکم قرآن و سنت حکم کند کافر است و غیره و غیره. شعار میبردارند، شعارهای حق، اما در نتیجه میبینی که فقط باطل، فقط مسلمان را تکفیر کردن و دور شدن از حقیقت است. چگونه ای که در زمان حضرت علی هم خوارج ها شعار حق برداشتند، اما در نتیجه تکفیر کردند اهل سنت و الجماعت. و مانندی دیگر بین خوارج جدید و بین خوارج محکمه اولین خوارج همین است که بیرحمترین انسان ها خوارج ها هستند، هم خوارج های جدید و هم خوارج های قدیم. چی خیلی که ما به شما گفتیم، این نکته رو خوب دقت بدید. فرزند صحابه جلیل خباب ابن خباب، ببین عبدالله ابن خباب، عبدالله پسر خباب، خباب معلوم است صحابه رضی الله عنه. همین عبدالله به خوارج ها یک نصیحت کردند، یک حدیثی پیامبر گفتند که در زمان فتنه شما خود را احتیاط کنید، بنشینید، به فتنه راه ندهید. این حادثه که شما میگید فتنه است، همین حدیث از پیامبر روایت کرده در باب فتنه، از فتنه دور شدن، احتیاط شدن را روایت کرده. گفتند سخن رسول الله را گفتند. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، خوارج ها جوهلا آمدند و عبدالله ابن خباب را کشتند، زنش شکمش دراندند، کودک درون زنش گرفتند، کودک درون مادرش هم کشتند. و انا همین بیرحمی در خوارج های جدید هم دیده می شود. البته خوارج های جدید تا به حال ما لشکر اینها را، عملهای اینها را ندیدیم، تهدیدهای این خوارج جدید را دیدیم. خوارج جدید تکفیر میکند و یک باره تهدید به بریدن سرت، به کافتوکاوی تو و به کشتن فرزندهایت و حتی بزن تو به این آن دست درازی میکند. عیناً انا همون قصه خوارجی قدیم است که ناحق مسلمان ها را میکشد. مسلمان را برای این میکشد که مسلمان قرآن را به خاطر گمراه بودن او آیت را خواند که تو گمراه توبه کن، این آیت است. حدیث پیامبر گفت نصیحت کرد، به خاطر نصیحت. چگونه ای که ما امروز یک چند نوجوان های گمراه شده از ملت فارس را، یک چند خوارج های غلو کرده را میبینیم که هر کسی آمده تکفیر کرده، تا زمان سلف رفته سخن اینها را نگفتی، اینها تکفیر کرده را نکردی، تو را کافر و یک بار حکم قتلت را میبرند. این همین است. این مانندی خوارج جدید به خوارج قدیم است. برای همین اگر هر کسی از این جوانها، از شما، این پدیده را، این نوع پیدا شده چیزی استاده را، این ویروسی اعتقاد خوارج را، خودپسندی را در خودش دیده استاده باشد، آهسته حالا هم بر وقت توبه کند. زیرا که این ویروس، این پدیده خبیث خوارجی، همین آهسته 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 در انسان می جوشد و از رمکه بیرون می کند. در عقیده اهل سنت واقعانه استادن، شدیدن استادن، این خوارجی نیست به مانندی که ابوبکر و عمر، عثمان و علی و دیگر از صحابه الکرام و سلف صالح به مانند احمد ابن حنبل و غیره استادن. این خوارجی نیست، این عین دین است و اهل سنت است. اما از همین حد گذشتن خوارجی است.
که ما مثالش را در حلقه آینده از طایفه دوم میاریم. طایفه دوم را که ازاریقه میگویند. امروز وقتی ما به پایان رسید از این حلقه خوارجی، لیکن در حلقه آینده دومین نمود خوارج های قدیم را که بعد از این محکمه یک فرقه جدید به وجود آمد، نافع بن ارزق، برای همون ازاریقه گفته به اون نسبت میتونه. همین نافع اول کی بود؟ از عبدالله ابن مسعود، از عبدالله ابن عباس سخن میشنید، اما بالاخره آهسته آهسته مغرور شد و گمراه شد. و ما البته که به شما فردا یا در حلقه آینده این مسئله را آهسته بیان میکنیم، غلو ازارقه ها را بیان میکنیم و آیا امروزه خوارج ها به ازارقه مانندی دارند یا ندارند، البته صحبت میکنیم. حالا مسئله محکمه را انیق و دقیق ان شاء الله امیدوارم که فهمیدید و در مسئله حکم اهل سنت و الجماعت از خوارج ها نبودن، خوارج ها غلو کردن، جهمی ها خبیث قبوری بودن فهمید. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. و این فرقه محکمه خوارجه ها همه اشان در نهراوند کشته شدند و بعد از این که حضرت علی همه اینها را کشتند، یک عددهای کمی از اینها باقی ماند و این محکمه در همونجا به پایان رسید و بعد از این خوارج های از همین باقی مانده آهسته به وجود آمده، فرقه های دیگر به وجود آمد. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک.